سلام علیکم. ای PDF پاسورد سکیوریتی اول چیه؟ مثلا امده دو پاسورد داخل کن جدا جدا دست بگی پاسورد دست بگیه بشتینگه مثلا امده پرنت کن یانجی کپی کن جدایه تمام؟ و دو پاسورد جدا جدا نه مثلا پاسورد چیه؟ اوه تمام فبو اما نسبت پرنت گین آنجی کپی گین او تشترنی نه مثلا امده مثلا يعني تشتكي کپی گین کنترل سی بشتین که کنترل وی نینه تمام نینه تمام یا دوی یا پاسورد دوی هم دیجه بین پاسورد دوی جدایه هم دی کپی کن و چه تمام کپی کن چه تمام وجا مسئله حسایه ام دی چا دینه شولی دست بگیم اوه دی وگین سینگل بشتینگه کانیه کیوه تمام که اوه تمام درست نه دست بگیم اما دست بگی و تو پاسوردی بزانی یعنی مثلا یک دو یا یک دو سه و بس جدا اما دست بگی تمام و کیوه دست بگی اوکی یا دوه اول چیه اگر پرنت گر بد یانجی کپی بد جدا و تو پاسورد کی جدا دانی ای اس دی تمام شنیکا تدوید اول پرنتر اگر تنوید درسته اگر تفید بس چه کلاتیا بسیط کلاتیا قوی اونجی تنوید تمام یونجی تنوید ابد کپی ویجا گرگن تمام بشتینگه پراپرتیز تدوید تایتل سابجکت کیفاته تمام کیفاته اوه تاریخه مثلا at expire date ساعت چند اوه هنده تمام امده شبهین منوید بشتینگه اوه منوید سیف آس اوکی اوه چه
اوه پاسورد چیه؟ 1 2 3 تمام. مثلا ام دی جبین جرا کدی ام دی وگین سینگل right اوکی شتینگه بیلین tamam. Şnika. Despeki. Hem de çilekin password'a despeki. Thinking. Hem de copying. نينا تمام نينا بدي لا ام تبكين ام دي جيبين او جي نينا ام دي جيبين جرا كدي ام دي باسورد كي دي داخل كين او جي اي اس دي تمام هذا فابو شي اوكي copying درسته همه خلاص be safe